سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم هستم هر جا که هستین جور و صحت سلامت باشین. تشکری میکنم از شما که ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. امیدوارم هستم که تا آخر ویدیو با ما باشین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ محلی زیباست به نام او بیبی اوغان که این ویدیو با انتخاب یکی از دوست ما آماده میشه. میریم و شروع میکنیم دوستای عزیز. در قسمت کمپوزیشنش و شیرش خب 4 بیتی های محلی هستن و فکر کنم که کمپوزیشنشون همچنان محلی است و معلوم نیست که کی تیار کرده. اگر شما میفهمین دقیق لطفاً بر ما هم پست بکنین که ملودی یا کمپوزیشن از این آهنگ کی آماده کرده. این آهنگ زیبا در نوت های تات بلاول جو شده دوستای عزیز، یعنی هیچ نوت فلات و یا کومل در این آهنگ وجود نداره و این آهنگ ما میخوایم که از پا بخونم، چون ما فقط تنها تا اینجا نوت استفاده میکنیم. سر گم پا از این زیادتر بالا نمیره، نوتا پایین استفاده میشه ما بالا نمیره. از اون خاطر ما کارچ بالا میگیریم از اینجا که ما اسکیل میخوایم یک بار نشان بدم بر شما. سا ری گم پا دا نی سا. البته نیو سای ما در فالستو میره در بعضی صداها، ولی ما این نوتا رو بیزو کارم نداریم. ما فقط این مقدر نوتا کار داریم از این یعنی در قسمت بالا که ما بریم فقط تا اینجا بالا میریم. آهنگ از اینمی جی میجر کورد شروع میشه ولی این ورژن است. اینمی پای ما میاد در پایین اینجا اینطور. اینمی جی میجر کورد است و از اینجا انترو شروع میشه. پاسا پاسا ری ری سا، پاسا پاسا ری ری سا. باز بعد از او باز دوباره همون تو دمی کورد میمانه، یعنی امی جی میجر کورد که فرست ورژن است این همونطور میمانه. بعد از انترو آهنگ چه قسم شروع میشه؟ از سا شروع میشه آهنگ. دمی رو میروی لنگر نداری تو خوشک مرا بر سر نداری. شما دیدین دوستای عزیز که ما اینجا درم استفاده کردیم. دمی رو میروی لنگر نداری تو خوشک مرا بر سر نداری. آستایش این مقدر است، یعنی دیگه قسمت های شعر عین ملودی داره که ما رو تکرار نمی کنم برای که بر شما شاید مشکل شه و وقت ما رو زیاد میگیرم. آستایش اینمی تماما اینمی بود. او بیبی اوغان بیبی اوغان رخ دار بده چشمای قربان. بعد از اینکه ما آیسایی را خواندیم درود کورد میمانیم دست خدای نتارم، یعنی اینمی هم جی میجر کورد است ولی رود کورد است. از اینجا ملودی شروع میشه. قسمت دومش همراه یک انگشت که اینجا نیر هم میبینید شما که استفاده میکنیم. اثر آهنگ دوباره دمی جی میجر کورد استارت میشه. دامن سفید رنگ گلابی داره عاشق نشوی که جوان مرگی داره عاشق
عاشق نشوی که عاشقی درد سر است. یک روز ببینی دیگر روز خواری داره. پس دوباره فرستین ورژن میشینه تا من میرم کابل جان با دستای خالی، به خدا وعده دارستم در کوتل شمالی، به خدا وعده دارستم آی در کوتل شمالی. او بیبی اوغان بیبی اوغان رخت دور بده چشمایت قربان. حالا میرم روی انگشت کار میکنم. خب گفتین درود کرد اینو ترمی باشیم. دامن سفید سسر سسر، دامن سفید رنگ گلابی داره. عاشق نشوی که خوار و زاری داره. عاشق نشوی که عاشقی درد سر است. یک روز بینی دیگر روز خواری داره. کرد تغییر میخوره، یعنی این ورژن میشه کرد. من میرم کابل جان با دستای خالی. رود کرد میشه به خدا وعده دارستم، به خدا وعده دارستم در کوتل شمالی. کرد باز چند میشه. او بیبی اوغان بیبی اوغان رخت دور بده چشمایت قربان. دوستای عزیز این تمام آهنگ بود. امیدوارستم که من تانسته باشم به شکل درستش در خدمت شما ویدیو رو آماده کرده باشم. ریتم از این آهنگ 7-8 تایم سیگنیچر است. میریم و در مغولی با تمپوی سی مایره تمرین میکنیم.